تاریخ تولدت 25/10/69. بله بله. برای دوستان که سوال بود براشون که مهیار چند سالشه، 35 سالشه. بله. چقدر پیری. حاجی خسته شدیم دیگه تو این روزگار. آها این خوبه. افتادیم. این خوبه. ولی کم نیاورده. باریکلا. اینه. اونی که وایرال میشه اینه. اونی که وایرال میشه. اینه یه برو جدی. مهیار چند سالته تو؟ من 35 سالمه. 35. امیر حسین آره. نه کمه نه زیاده. خسته شدیم دیگه امیر حسین میدونی. بسه. فهمیدیم جوونیه چجوری رفت. مثلا الان من فکر می‌کنم مثلا 18 سالم بود چی شد؟ 20 سالگی چی شد؟ 25 سالگی هم 25 سالگی چی شد؟ مثلا 26 سالگی چی شد؟ 29. 29 عدد قبل از 30 سالگی میگم من 30 سالم شده دیگه همه چی دارم الان. چی شد؟ نفهمیدیم. افتاد. بار همه میفته امیر حسین. ولی مهم اینه که پاشی. مهم اینه که دستتو بگیری به زانوت بلند شی. او کمکت میکنه. شک نکن. آقا این خوب بود. آقا این یه دقیقه خوب واقعا برای دوستانی که زیرنویس میکنن توی اینستاگرام اینو من توصیه میکنم. آخرش هم خوب جمع کردی. بله. زندگی همینه. بس دیگه.